عزیز ببینید ما در یک عصری قرار گرفتیم که عصر فتن هست و عصر فتنه عجیبی و این فتنه عزیزان من در این عصر در صدر آن و در مصدر آن و در آغاز و انتهای آن رجال دین قرار گرفته، مردان دین و حوزه های که اسمشان را علمیه گذاشته‌اند و من اما خیلی ابا دارم که به اونها علمیه بگویم. حالا از باب تسمیه یک کسی اسمش را مثلا شجاع میگذارد، آقای شجاع دلاور، اما شجاع دلاور نیست. خب مردم به شجاع میگن. خب حالا ما میگیم علمیه. در متن این فتن و در رأس این فتن حوزه های علمیه. و دوستان عزیز ما در عصری که قرار گرفتیم بدعت های عجیبی در دین خدا وارد شد و این بدعت ها را کی وارد کرد؟ این بدعت ها را رجال دین، علمای دین، مراجع، مجتهدین در دین خدا وارد کردند و اونها سپورت کردند و عده‌ای هم خاموش ماندند. یک عده سپورت کردند، یک عده خاموش ماندند، یک عده هم مخالفت کردند. اونهایی که مخالفت کردند عده قلیل کمی بودند که اونها را بقیه روحانیت از خود راندند و نظام هم اونها را به بدترین وجه با اونها برخورد کرد. و این فتنه ها دوستان عزیز ریشه دارد و این بدعت ها ریشه دارد. این بدعت که ما در این عصر شاهد آن بودیم و به صورت انقلاب اسلامی و به صورت حکومت اسلامی و به صورت پدیده ولایت فقیه ظاهر شد، این در یک واکیوم یعنی خلا، بدون هیچ پیش زمینه‌ای ظاهر نشد. پیش زمینه‌ای داشت و پیش زمینه آن دوستان عزیز مکتب رأی بود. مکتب رأی، مکتب فکر که نص گذاشتن و فکر را دین خدا قرار دادن. به عبارت اخرى یعنی آنچه ظنون مجتهدین بود این دین خدا قلمداد شد، آنچه آراء رجال دین بود اینها دین خدا قلمداد شد و آنچه که کلمات معصومین علیهم السلام بود و آیات فرقان مجید بود با آنها پشت شد و به بهانه اجتهاد و به عذر اظهار رأی و به عذر استنباط و استخراج احکام از دین خدا چیزهایی را وارد دین کردن که یا سبحان الله و بیایید و دیگر بله اگر ما در این عصر زندگی نمی کردیم و به چشم خود نمی دیدیم قابل باور نبود. دوستان عزیز اینهایی که سر سفره امام زمان علیه السلام نشستند، مراجع تقلید، مجتهدین، حوزه های علمیه و با تحمیل این نظریه بر مردم که ما وارثان پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم هستیم و ما مترجمین اهل بیت علیهم السلام هستیم و ما سخنگویان اسلام هستیم و بقیه باید از ما اطاعت بکنن و گفتن این عمامه ما عمامه پیغمبر صلی الله علیه و آله و این لباس ما لباس پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم و احترام ما بر شما واجب و رد کردن و شک کردن در قول ما کفر بالله. و این را قبل از خمینی بروجردی هم همین را میگفت، قبل از ایشان مجتهدین دیگر همین حرفا را میزدند. دوستان عزیز و در اینجا دوستان عزیز کسانی که آمدن قول خود را برای مردم حجت قرار دادن و دین خدا قرار دادن و مردم نگفتند که نه، در حقیقت آنچه دین خداست قرآن است و کلمات ائمه هدات معصومین علیهم السلام و این وظیفه علما است که نه رأی خود را و نه فکر خود را بلکه کلام معصومین علیهم السلام را و مردم ارائه بدهند. در اینجا ما سه پدیده بسیار شوم دوستان عزیز، سه پدیده بسیار باطل، سه امر بسیار قبیح را شاهد آن بودیم. یکی دوستان عزیز انقلاب به نام اسلام، خروج بر حاکم وقت به نام اسلام و به این عذر و به این بهانه دروغین که اسلام در خطر است باید اسلام را نجات داد. گویا این که مردم در حال مرتد شدن هستند و این جماعت میخواهند که مردم را از ارتداد نجات بدهند. پدیده دوم دوستان عزیز وعده حکومت اسلامی و ایدیه و فکر حکومت اسلامی که ما حکومت اسلام را بر سرزمین ایران و بر قلمرو ایران ما تأسیس میکنیم. و سوم ولایت فقیه، یعنی نماینده خدا، نایب پیغمبر
صلی الله علیه و آله و سلم و جانشین ائمه هدات معصومین علیهم السلام به صورت یک انسان مجتهد، مرجع، صوفی، عارف. و این عرصه دوستان عزیز، کسانی که ابحاث این حقیر را پیروی کرده اند و فالو کرده اند و گوش کرده اند میدانند که اون سالهایی که در ایران اختشاش نبود، اون وقتها وقتی که ما پیرامون این مطالب صحبت میکردیم، وقت بینندگان خیلی از این مطالب آشنا شدن الحمدلله، میدانند که این سه امر چقدر قبیحه، چقدر باطله و چقدر قبح آن واضحه. یعنی همون طوری که در مذهب شیعه خلافت ابوبکر باطل هست، ابوبکری که حضرت زهرا سلام الله علیها را شهید کرده، ابوبکری که نصی بر خلافت او نیست، نص صریح بلکه نصوص صریحه بر امامت و خلافت سید المسلمین امیر المؤمنین علیه السلام هست، اینها را زیر پا گذاشته و با مخالفت بر پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم و بل نصوص بسیار زیاد بر بطلان خلافت خود او هست، آمد کودتا کردن و حکومت را به دست گرفته. همچنین دوستان عزیز، این سه نظریه بسیار باطل، خروج بر حاکم، حکومت اسلامی و ولایت فقیه، این بدون دلیل و بر علیه دلایل و علی رغم دلایل بر علیه آن در میان شیعیان پرورانده شد، ترویج شد و به فکرهای مردم بیچاره ساده‌ای که از دین خدا بی خبر بودن به اونها، به فکر اونها ترزیق شد و اتفاق افتاد آنچه که اتفاق افتاد. پادشاه ایران بی کفایت بود یا بی دین بود، فاسق بود، خدمت دین نمی کرد و آنچنانی که باید عمل می کرد نمی کرد و آنچنانی که باید حداقل تظاهر به اسلام می کرد یا حد و آنچه که قانون اساسی ایران بود که پادشاه باید خدمت بکند به مذهب جعفری سلام الله علیه و وظایف خود عمل نمی کرد و اگر او به وظایف خود عمل می کرد، آنچه که در قانون اساسی بود، این انقلاب نمی شد. و اگر علما از این طرف بله و وظیفه خود عمل می کردن و اولا آشنایی با دین پیدا می کردن و ثانیاً بعد از آشنایی با دین نه آشنایی با کلام همدیگر، با این فقه مرسوم ما، از روی روایات برای مردم می گفتند که خروج بر علیه این حاکم جایز نیست، انقلاب اسلامی نه سر پیازه نه ته پیازه، بدعتی بیش نیست، حکومت اسلامی بله مسخره، چه کدام مسخری از این بالاتر، چه بدعتی از این بالاتر، و ولایت فقیه چه کفری از این بالاتر. اگر علما این را انجام میداد، پادشاه هم از اونجا طغیان نمی کرد، دیگر این زمینه به وجود نمی آمد که خمینی بتواند فتنه اش را به مردم عرضه بکند و دنیا را پر از این فتنه بکند که شیعیان هر جای عالم که هستند، این فتنه ولو در هر جای دنیا باشند، این فتنه به اونها رسیده، بلکه فتنه این انقلاب ایران شیعیان خارج از ایران را بیشتر مورد آزار و اذیت قرار داده تا شیعیان داخل ایران.